درود و سلام به سعید خان شمیرانی و درود و سلام به همشهریای خودم، بر بچه‌های کرج و مردم ایران. دلاور مردان ارتش ایران، جوانان ارتشی ایران، دلم سوخت چقدر دلمون بسوزه، چقدر جوانای این مملکت پرپرشن، چقدر نیروهای مسلح ایران داره به هشدار میده. تاریخ ایران دلاور کم نداشته. ارتشیایی که هدف گرفته شدن اگه دلاور نبودن هدف گرفته نمی شدن. دلاور بودن. آره، دلاور بودن. ما میدونیم دلاور بودن، فدایی ایران بودن. ارتش با مردم، نیروهای مسلح هرچه زودتر بچسبن به مردم. ما نمیخوایم کار به حمله نظامی آمریکا کشیده بشه. آمریکا بیاد برای ایران نمیاد، برای مردم ایران نمیاد، اهداف خودشو داره. جنگی نیست که برای مردم ایران پایان خوشی داشته باشه. ایران به هر شکلی در بیاد ایرانی نیست که ما میخوایم. سر و کله گروه‌های تروریستی تو ایران پیدا میشه. جنگ‌های کوچه خیابونی، جنگ‌های شهر به شهر. علی خامنه‌ای کثیف، بشنو و بدون روزای آخرته. نظامت باس بره و میبریمش. خدا هم بیاد رو زمین این نظام ناایرانی رو نمیتونه نگهش داره. روسیه و انگلیس که برن هوا بخورن. سعید خان صحبت ها رو پایان میدم.